میکنی؟ چی شده؟ نکنه لاتاری برنده شدی؟ اینجا بشینین من بهتون میگم. شما هم لاتاری برنده میشی. لاتاری من؟ آره. چه لاتاری برنده شما میشم؟ میدونی من میخوام چی کار کنم؟ من قراره دکور این خونه رو تغییر بدم. دکور اتاق شما رو هم تغییر میدم. این مبل دست داره که از جاش اصلا تکون نخورده. حس خفگی بهم میده. حالا شما میبینین که من چطور میتونم خونه رو خوب دکور کنم. چه کاری میخوای انجام بدی؟ منم خب من و حمزه میخوایم دکور خونه رو عوض کنیم. با اجازه یکی؟ میخواستم بیام بهتون بگم. واقعا؟ تو دیگه اونقدرم شخصیت مهمی نداری که بخوای بیای و بهم اطلاع بدی. تو باید از من اجازه بگیری. ولی حمزه بهم اجازه داد. از من باید اجازه بگیری، فهمیدی؟ حمزه گفت میتونم این کار رو انجام بدم. بدون اجازه من یه سوزانم از جاش نباید تکون بخوره. بس شهناز، بس کن. حاله دخترم هر کاری دلت میخواد همونو انجام بده. اینجا خونه توه. ما که دیگه عمرمونو کردیم. این عادتیشه سر هر چیزی یه ساز مخالف بزنه. سلام علیکم مامان. علیکم سلام. چی شده؟ ببینم اخمات چرا اینجوری تو همه؟ مامان عامر از دنیا رفت. وای خدای من، عامر مرد؟ آخی انا لله و انا الیه راجعون. الان دیگه باید حرکت کنیم. تا حیدرآباد 3 ساعت راه. هی هنوز جوون بود. همینجور افسوس میخورین یا پا میشیم بریم؟ باشه من برم کیفامو بیارم. کمکم کن دخترم، کمک کن. هی. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.